انا این جای نماز غیر عادی است. حالا بسیاری فکر میکنن که اینم الکترونیک جای نماز است. نه، این وظیفه خودش اجرا میکنه هنگام نماز خوندن. بیا یک جا میکشویم که میبینیم این چگونه جای نماز باشه. اینا بسم الله الرحمن الرحیم گفته هم خیلی میکشویم. خوبیش در چیه که به نهایت جای نماز غفص و چه خیلی که شما دیده ایستاده این کو اینا بسم الله الحمدلله در کعبه اینا ماشاءالله. و وظیفش همینه که انسان هنگام نماز خوندن تبابت میکنه. برای پدر و مادرها که بغل‌هاشون پاهاشون درد میکنه، ایمونیتشون پست است، ایمونیته هنگام نماز خوندن میبرداره، گردش خون خوب میکنه، بغل درد و پا درد نقص میکنه. یعنی که جای نمازی ارتوپدیک که یعنی جای نمازی تبابتی است. شما در زمان شهود کرده با نشان میتیم. اینا چه خیلی دیدین ان شاء الله که اینا هر کسی که میدونه ارتوپدیک چیه جای نماز توبتی. شما میتونید چون هر وقت الحمدلله مراجعت کنید ما در خدمت هستیم. تان صحت باشه برای پدر مادران بهترین جای نماز توبتی. نور تلألأ في السماء وهلاله البراق جاء والخير يأتي نحونا صبا ويغمرنا اللقاء صبا ويغمرنا اللقاء